در سال 1971 میلادی داخل خاک شوروی و ترکمنستان کنونی یک گودال عظیمی به قطر 70 متر کشف شد. گودال عظیمی که از نحوه پیدایشش هیچ اطلاعاتی در دست نبود. تو سال 1989 پس از فروپاشی شوروی هزاران سند محرمانه کاگبه به بیرون درز کرد و بررسی شد که یکی از همین اسناد فوق محرمانه مربوط به پروژه دروازه جهنم میشد. اطلاعات داخل پرونده به حد شگفت‌انگیز بود که خیلی سریع توجه رسانه‌ها رو به خودش جلب کرد. تو تاریخ 24 می سال 1970 پروژه کشف اعماق زمین توسط حکومت و دانشمندان شوروی کلید خورد. هدف این پروژه پس از کشف گودال شگفت‌انگیز در شبه جزیره کولا شکل دیگری به خودش گرفت، چون دانشمندان مصرانه در صدد کشف چگونگی پیدایش این گودال بودند و قصد داشتن برای بررسی پوسته زمین تا جایی که امکاناتشون اجازه میده زمین رو به سمت اعماقش حفر کنن. اول بعد بگم که اگه حاشیه‌ها رو کنار بذاریم بار پژوهشی و اکتشافات انجام شده توی این پروژه باور نکردنی بوده. اما همانطورم که اشاره شد در کنار اسناد علمی حاشیه و افسانه‌هایی به وجود اومد که این پروژه رو از دیگر موارد اکتشافی علمی جدا کرد. چند سال قبل از شوروی ایالات متحده آمریکا یه عملیات حفاری این چنینی رو آغاز کرد، اما هیچ وقت به اندازه پروژه کولا در رسانه‌ها در خصوص اون سخن گفته نشد. تو طول این پروژه بیش از 3000 کارگر مشغول به کار بودند، غیر از حکومت، طیف به خصوصی از دانشمندان، پزشکان. در روز آغاز پروژه از ساعت اولیه صبح عملیات حفاری آغاز شد. هدف تعیین شده برای مرحله اول 15,000 متر بود. یعنی قرار بشر برای اولین بار به عمق 15 کیلومتری زمین نفوذ کنه. و توی اون سالها ایالات متحده آمریکا سفر به سمت آسمان یعنی کشف ناشناخته‌های فضای اطراف رو در دستور کار خودش قرار داده بود. از یه طرفم شوروی که خودشو پیروز مسابقه فضایی با آمریکا میدید تصمیم گرفت تو گام بعدی به جای مطالعه اعماق فضا اعماق کره خاکی رو مورد بررسی قرار بده، چون روس‌ها به این باور رو داشتن که با تحقیق در اعماق زمین میتونن اطلاعاتی با ارزش از پیدایش جهان هستی رو کشف کنن. در ادامه حفاری‌های شوروی نتایج بسیار مطلوبی داد که توی سال 1979 میلادی به عمق حفاری‌های برتا راجرز در آمریکا یعنی 9583 متر رسید و در سال 1983 میلادی خیلی فراتر از اون رفت و به عمق 12000 متر دست یافتند. اما در مقابل این حفاری هر چقدر پایین‌تر می‌رفتن مشکلات بیشتری هم سر راهشون قرار می‌گرفت. مثلا تو سال 1984 با خرد شدن متاهای حفاری پس از برخورد با یه سطح بسیار سخت در اعماق 12 کیلومتری و شکست تلاش‌های مجدد در پروژه وقفه 1 ساله ایجاد شد تا با مطالعات بیشتر راه حلی رو برای این مشکل پیدا کنند. به همین دلیل پس از 1 سال به عمق 7000 متر برگشت و از یک مختصات جدید دوباره شروع به حفاری کردند و در سال 1989 نوک مته به عمق 12262 متر رسید. این تمام اطلاعاتی بود که ما از این پروژه داشتیم، ولی مطلب اصلی اینجاست که دولت‌ها هیچ وقت تمام اطلاعات رو با مردم در میون نمیذارن. اکثر اون اطلاعات به صورت کاملا محرمانه باقی ماند و تمام اطلاعات، موارد استخراج شده و گزارش‌های تنظیم شده توی این پروژه در طبقه اسناد فوق محرمانه حکومت شوروی قرار گرفت. ولی بد نیست بدونیم طبق اسناد افشا شده کاگبه دلیل متوقف شدن پروژه در عمق 12 کیلومتری زمین آنطوری که اعلام شده یه مشکل فنی نبوده. وقتی مته سعی کرده پایین تر بره انگار وارد یه فضای خالی شده و متا بدون برخورد با سطحی در حال چرخیدن بودن که کارشناسان با حدس خرد شدن متا اونا رو بالا کشیدن. پس از خارج شدن کارگران با متاهای ذوب شده مواجه شدن و از داخل سوراخ حفر شده گرمای زیادی احساس و صداهای عجیبی شنیده میشد. وقتی دماسنج به عمق 12 کیلومتری فرستاده شد همه با دیدن درجه حرارت اون نقطه تو بهت فرو رفتن. 1200 درجه سانتیگراد دمایی بود که نمایشگر قبل از ذوب شدن دماسنج نشون میداد. کارشناسان گیج شده بودند چون این حرارت چندین و چند برابر پیش بینی اونا بوده.
با در نظر گرفتن دمای 2000 درجه‌ای ماگما، وجود این حرارت توی این عمق از زمین غیرقابل باور بوده. یکی از بزرگترین زمینشناسان تاریخ به نام دکتر دیمتری آزاکوف که توی این پروژه حاضر بود، در خصوص این اتفاق میگه که متا ناگهان دیوانه‌وار شروع به چرخیدن کردن. این نشان دهنده این بود که یا متا خرد شدن یا به یک فضای خالی مثل غار وارد شده باشند. وقتی دما رو اندازه گرفتیم، دماسنج قبل از ذوب شدنش دمای غیرقابل باور 1200 درجه سانتیگراد رو نشون میداد. کارشناسان گیج شده بودند چون این حرارت چندین و چند برابر پیشبینی اونا بوده. با در نظر گرفتن دمای 2000 درجه‌ای ماگما، وجود این حرارت توی این عمق از زمین غیرقابل باور بوده و این چندین برابر بیشتر از پیشبینی‌های ما بود. انگار که توی اون عمق آتش جهنم روشن باشه. دانشمندان اصرار به ادامه پروژه داشتند و مهندسان خواستار توقفش بودند. بالاخره حکومت دستور ادامه پروژه رو صادر کرد، اما باید راه حل‌های جایگزین برای این موضوع پیدا می‌شد. چون توی اون درجه حرارت وسایل کنونی حفاری اونا جوابگو نبود. دکتر آزاکوف از حکومت درخواست کرد تا سیم و میکروفون‌های مقاوم در برابر حرارت بالا که در سفینه‌های فضایی برای تحمل حرارت اتمسفر مورد استفاده قرار میگیره برای اونا تأمین کنه. که البته این تجهیزات هم 100% جوابگوی اون حرارت شدید نبود، ولی تصمیم بر انجامش گرفته شد چون همان مدت زمان کوتاه هم میتونه سرنخ‌های مهمی رو به اونا بده. بالاخره میکروفون برای کشف حقیقت به عمق 12262 متری رها شد. پس از گذشت 1 ساعت و 12 دقیقه میکروفون به پایان سوراخ رسید. ولی چیزی که از بلندگوها شنیده میشد، تمام افراد حاضر در اون مکان و در جایشون میخکوب کرده بود. توی این فایل صوتی که ادعا شد در عمق 12 کیلومتری زمین ضبط شده، صدای فریاد و زجه انسان‌ها به صورت کاملا واضح قابل شنیدنه. پس از این ماجرا بسیاری به این سوراخ لقب درب یا دروازه جهنم رو دادن. دکتر آزاکوف در رابطه با این صدا اینجوری گفت که برای بررسی بیشتر موضوع میکروفون مخصوص طراحی شده رو به عمق سوراخ فرستادیم، ولی به جای صدای پلاک‌های زیر شفت، صدای فریاد و زجای انسان‌ها رو ضبط کردیم. اول تصور می‌کردیم که شاید به دلیل فشار هوا یا مشکلات فنی این صدا ایجاد میشه، اما با انجام آزمایشات بعدی متوجه شدیم که این گونه نیست. همه افراد حاضر توی اتاق می‌خواستن بدونن که انتهای اون سوراخ چه خبره. به همین دلیل با ارسال فایل صوتی ضبط شده برای مقامات بالا از حکومت درخواست دوربین‌های پیشرفته شد. پس از کسب اجازه‌های مورد نیاز، دوربین‌های مورد استفاده در سفینه‌های فضایی برای دکتر آزاکوف ارسال شد و در نهایت دوربینی که مشاهده می‌کنید به داخل سوراخ فرستاده شد. دوربین آهسته آهسته به آخر مسیر نزدیکتر می‌شد. تصاویری که در آن عمق دیده شده هیچگاه منتشر نشد. ولی همینقدر کافی بود تا باعث متوقف شدن بی‌قید و شرط پروژه و مسکوت ماندن تمام اطلاعات اون تصویر باشند. تنها افرادی که اون تصویر رو دیدن دکتر آزاکوف و گروهش و افرادی بودند که دستور توقف پروژه رو صادر کردند. حزب کمونیست شوروی که باورهای مذهبی رو در تناقض با علم میدونست و نه به صورت آشکار بلکه به صورت پنهانی در حال سرکوب مذهب در کشورش بود، سریعاً دستور از بین بردن تمام اطلاعات و مستندات موجود در این پروژه به غیر از بخش علمی و پژوهشی رو صادر کرد. و همچنین دکتر آزاکوف و گروهش از طرف کاگبه برای افشا نکردن اطلاعات که توی اون روز دیده شده شدیداً تهدید شدند. البته اطلاعات محدود از اون چه درباره این سوراخ توی این ویدیو مشاهده کردید پس از فروپاشی شوروی و افشای اسناد کاگبه و گفته‌های حاضران داخل اون اتاق جمع‌آوری شده. در آخر نظریه‌های بسیاری در این خصوص ارائه شد. بسیاری بر این باور بودند که این صداها از جهنم می اومد و اون حکومت و معجزه خداوند می دونستن. و در مقابل بسیاری نیز این مطلب رد شد و اونو غیر قابل باور دونستن. به نظر شخص من دیدن جهنم یا بهشت مثل دیدن یه خوابیه، چون اگه جزء دسته اول هستید این باور رو دارید که تمام مذاهب دینی جهنم و بهشت رو به زندگی پس از مرگ انسان‌ها نسبت دادند.